سلام میکنم خدمت شما همراهان عزیز پادکست گذار. من لیلا هستم و خوشحالم که یک شنبه دیگه همراه شما عزیزان هستیم. دوستای عزیزی که با ما در برنامه زنده هستین، خیلی خوشحال میشیم که نظرات و پیشنهاداتتون رو برای ما در حین اجرای برنامه بنویسین تا ما با همراه مهمان عزیزمون به سوالای شما جواب بدیم. و دوستایی که برنامه رو غیر زنده تماشا میکنن، شما هم میتونید سوالهاتون رو و نظراتتون رو در قسمت نظرات بنویسین و ما حتما به شما پاسخ خواهیم داد. دوستای عزیزم، برنامه این هفته ما درباره استان سیستان و بلوچستان هست و چالش هایی که در دوران گذار ممکنه در این دو استان باهاش روبرو بشیم. البته ممکنه الان فکر کنیم برای چی ما روی استان سیستان و بلوچستان تمرکز کردیم. ببینید دوستان، این استان سالیان سال از طرف دولت‌های مرکزی مورد بیمهری و بی‌توجهی قرار گرفته. تمام نیازهای اولیه و حقوق انسانیشون گاهن به فراموشی سپرده شده و به در اولویت قرار نگرفته. متاسفانه این اوضاع بعد از به سر کار اومدن جمهوری اسلامی بدتر شد، طوری که الان داریم میبینیم نه تنها نیازهای اولیه مانند بهداشت، درمان و آموزش تامین نمیشه، بلکه جمهوری اسلامی با عناوین مختلف و گوناگون کشتارهای سیستماتیک در این منطقه انجام میده. اگه ما اینجا توی برنامه داریم میگیم که ما میخوایم به چالش‌های دوران گذار بپردازیم، میخوایم این راهو هموار بکنیم و هدف ما این هستش که در دوران گذار و قبل از دوران گذار بستری رو فراهم بکنیم تا صدای تمام مردم ایران شنیده بشه. برای همین ما باید توی این برنامه‌مون و 100% برنامه‌های دیگه‌مون به تمام اقوام ایران بپردازیم. دوستان عزیزم، ما میدونیم که ما نمیتونیم تمام سوالها و تمام چالشها رو اینجا بهش بررسی بکنیم، ولی همین که بتونیم به نکته کوتاهی از این مسائل نگاه کنیم و بررسی کنیم خودش به نظر من خیلی مهم هستش. برای همین با من و همراه مهمان این هفته من همراه باشین تا با هم به این چالش‌ها برسیم. مهمان این هفته ما جناب آقای معین ارجمند هستن. آقای ارجمند، خیلی به پادکست گذار خوش اومدین. سلام و درود خدمت شما و تمام بینندگان پادکست گذار از شبکه دور تیوی. من معین ارجمند هستم، مدیر و سردبیر سازمان حقوق بشری کمپین فعالین بلوچ در خدمت شما هستم. خیلی ممنون آقای ارجمند. من به شما بینندگان عزیز بگم به دلایل امنیتی آقای ارجمند نمیتونن به صورت تصویری توی برنامه شرکت کنن، ولی صوتشون رو داریم و این خودش خیلی مهمه. آقای ارجمند، خیلی دوست دارم یک ذره از فعالیتاتون برای ما بگین، چون طبق روال این برنامه مهمان‌هایی که برای اولین بار توی برنامه شرکت میکنن یک کوتاه میگن که از کجا فعالیتشون رو شروع کردن و هدفشون اصلا چیه، برای چی بخواد به جای اینکه بشینن و زندگیشون رو راحت بگذرونن حاضر هستن که به فکر مردم دیگه باشن و فعالیت‌های حقوق بشری انجام بدن. کمپین فعالین بلوچی که از در واقع اولین سازمان‌های حقوق بشری در حوزه سیستان و بلوچستان و عمدتاً مناطق بلوچنشین هستش که فعالیت خودش رو از سال 1393 آغاز کرد و در واقع هدفش این بود که صدای مردم بلوچ باشه، صدای مردمی که در سیستان و بلوچستان و مناطق عمدتاً بلوچنشین سکونت دارند و زندگی می‌کنند. و همواره در واقع دیدیم و همچنان شاهد هستیم که سرکوب در سیستان و بلوچستان علیه شهروندان بلوچ توسط جمهوری اسلامی و حتی پیش از اون توسط در واقع حکومت‌های گذشته مثل دوران پهلوی انجام می‌شده، ولی هیچ صدایی از سیستان و از بلوچستان مخابره نمی‌شد و به خاطر بایکوت و در واقع مسائلی که در بلوچستان و حتی در واقع حکومت‌های مرکزگرا بود، صدای مردم بلوچ کمتر شنیده می‌شد و بر این شدیم که سازمان حقوق بشری کمپین فعالین بلوچ دایر بشه و فعالیت خودش رو به عنوان صدای مردم بلوچ
و پوشش اخبار نواقض حقوق بشر در واقع گسترش بده و پوشش بده. بسیار عالی آقای ارجمند. یعنی واقعا متاسفانه به جای اینکه حکومت صدای مردم خودش باشه مجبور هستیم ما مردم صدای همدیگه باشیم و خیلی خوبه که شما یه همچین کمپینی راه انداختین. جناب ارجمند، من نمیخوام زیاد پرحرفی کنم. اولین سوالم رو اینطوری طرح میکنم که از نظر شما وقتی داریم میگیم در دوران گذار ممکنه با چالش‌هایی روبرو بشیم، به نظر شما در منطقه سیستان و بلوچستان آیا چالش‌های خاصی ممکنه باهاش روبرو بشیم و اینکه از همین حالا چه کارهایی باید انجام بدیم و یا چه فکرهایی باید داشته باشیم تا بتونیم این چالش‌ها رو به نحو احسن پشت سر بذاریم؟ خب ببینید، قبل از اینکه در واقع پاسخ این سوال داده بشه باید ابتدا باید بگم که بدون دانستن تاریخ بلوچستان در طول نزدیک 100 سال، یک قرن اخیر، نمیتونیم جواب درستی به این سوال بدیم، چون که در واقع افرادی که در خصوص وضعیت فعلی بلوچستان هم اظهار نظر میکنن یا کردن خیلی اشتباهات داشتن و مهمترین چالش در بلوچستان عدم در واقع اعتماد به تهران هست که به خاطر زخم‌های تاریخی که ناشی از تبعیض و سرکوب در زمان پهلوی و جمهوری اسلامی بوده. نزدیک به یک قرن نگاه امنیتی، سرکوب، اعدام‌های گسترده، تبعیض، فقر و محرومیت‌های اقتصادی و تضعیف هویت فرهنگی باعث شده که مردمان بلوچ به این باور برسند که در جغرافیای سیاسی ایران شهروند درجه 2 هستند. خب آیا به نظرتون این دردآور نیست که آقای معین، ما صدای شما رو دیگه نداریم، قطع شد. صدامو داری؟ بله الان دارم، وسط قطع شد فکر کنم. ببخشید رشته کلام از دستم خارج شد. شما گفتین آیا این دردآور نیستش که این بی‌اعتمادی به دولت مرکزی وجود داره؟ بله، خب همونطور که گفتم، خب این دردآور هستش که بسیاری از مردم شهرهای مرکزی ایران وقتی در واقع یک شهروند بلوچ رو در خیابون‌های تهران و شهرهای دیگه، شهرهای مرکز می‌بینند، اونا رو اتباع افغانستان یا به صورت عامیانه افغانی خطاب می‌کنند و خب چرا و چگونه مثلا این نگاه در مردم ایران این در واقع طرز نگاه در مردم به خاطر همون سیاست‌هایی هستش که دو حکومت شاه و شیخ و فیلم‌هایی که توسط اونا در رسانه ملی به نام ملی در واقع ساخته شده و به مردم نشون داده شده. و البته بعد جنایتی که توسط جمهوری اسلامی در 8 مهر 1401 هم رخ داد. آقای ارجمند، صدای شما هر چند ثانیه به یه بار قطع میشه. نمیدونم به خاطر اینترنتتون هست یا مسئله دیگه هست. الان صدامو داری؟ الان صداتون رو داریم ولی وسط قطع میشه، یعنی هر چند ثانیه قطع میشه صداتون. الان خوبه؟ فعلا خوبه، ادامه میدیم، هر جا قطع شد من به شما میگم. خیلی ممنون. بعد جنایتی که توسط جمهوری اسلامی انجام شد در 8 مهر 1401 یا همون که به جمعه خونین زاهدان مشهور هستش، خب به خاطر در واقع پوشش گسترده که توسط رسانه‌ها داده شد و استقامت مردم بلوچ که در خیابان‌های زاهدان به مدت 1 سال و حتی بیش از 1 سال در میدان حضور داشتند و در واقع مردم کمی آگاه‌تر شدند و رفتارهاشون نسبت به مردم بلوچ، به جوانان بلوچ که در شهرهای مرکزی در واقع سفر میکنن، اون در واقع کمتر شده و نسبت به مردم بلوچ آگاهی بیشتری پیدا کردن. خب به نظر بنده این بی‌اعتمادی به راحتی هم ترمیم نمیشه و بزرگترین چالشی که در واقع بین مرکز و بلوچستان هستش که هرچی هم پیش بیاد در نتیجه همون موضوع خواهد بود که راهکارش هم در واقع ادامه همون سیاست متمرکز و امنیتی باشه. خب مردم بلوچ حاضر نیستن به وضعیت گذشته برگردن و همون در واقع سرکوبی که در دو حکومت شاه و شیخ انجام شده دوباره اونو تجربه کنن و در واقع اون چیزو قبول نمیکنن و باید نگاه امنیتی که الان همکنون در بلوچستان حاکم شده توسط جمهوری اسلامی، در واقع این نگاه امنیتی باید برداشته بشه
و زندانیان سیاسی بلوچ باید آزاد بشن و از همه مهمتر اداره استان باید به دست خود مردم بلوچ داده بشه، نه اینکه استانداران غیر بومی و فرماندارانی که در حکومت جمهوری اسلامی فقط مأمور سرکوب هستند و در واقع فرمانبگیر توسط جمهوری اسلامی هستند دوباره سر کار بیان و دوباره همون سرکوب برای مردم تکرار بشه. و مهمترین چیزی که الان در حال حاضر شاهد اون هستیم خب معیشت مردم هستش. جمهوری اسلامی اومده تمام مرزها و تنها راه ارتزاق مردم بلوچ که صدها هزار خانوار بلوچ در مناطق مرزی سکونت دارن مرزها رو مسدود کرده و در واقع تنها راه ارتزاق بسته شده و هیچ در واقع درآمد خاصی ندارن که در واقع معیشت خودشون رو برآورد کنند. و مهمترین نکته دقیقاً همین چیز هستش که معیشت مردم باید تضمین بشه و از همه مهمتر حقوق در واقع مردم بلوچ باید به رسمیت شناخته بشه. حق آموزش به زبان مادری، حق آموزش به زبان مادری، حق مشارکت سیاسی واقعی، نه تنها این که فقط روی در واقع کاغذ نوشته بشه. همچین چیزی نیست، چون در سال 57 در واقع اینو ما تجربه کردیم و به صورت نمادین در واقع امضا شد قراردادهایی برای تعیین حق سرنوشت و آموزش به زبان مادری در واقع نوشته شد، ولی بعد 47 سال در واقع این کارنامه، این برگه نمادین و در واقع قراردادی که بسته شده هنوز به سرانجام نرسیده و مردم بلوچ و از زبان مادری خودشون محروم هستند و حتی دسترسی به آموزش اون رو ندارند و حتی حق تعیین سرنوشت در ساختار در واقع آینده کشور. اگه این تغییرات انجام بشه خب ما به این نتیجه میرسیم که اگه این تغییرات انجام نشه در واقع هیچ تضمینی وجود نداره که بلوچستان همچنان در واقع جان ایران باشه. به صورت عامیانه میگم، چون بارها در زمان اعتراضات جمعه خونین زاهدان همیشه بارها از مرکز میگفتن که بلوچستان جان ایران، بلوچستان فلان ایران، ولی وقتی که حقوق مردم بلوچ تضمین نشه در واقع جان ایرانی هم باقی نمیمونه و مردم در واقع نمیپذیرند دوباره زیر در واقع چکمه تبعیض و سرکوب برند و به نظر من دوران گذار یه فرصت استثنایی هستش، که مرکز به ملت بلوچ احترام بذاره و آینده مشترکی رو بسازه. اگه غیر این باشه و در واقع این چیزا تضمین داده نشه فکر نکنم که چالشی باقی مونده باشه که در واقع مردم به اون چالش ها بپردازن و در دوران گذار به اون در واقع واکنش نشان بدن. بسیار عالی آقای ارجمند، به خیلی نکات مهم شما اشاره کردیم و تقریبا میشه گفت جواب بعضی از سوالایی رو که من اینجا نوشته بودم و شما دادین که یکیش همون خواسته مردم هستش و همونطور که شما گفتین این خواسته هایی که شما میگین جز خواسته های حقوق بشری اولیه هستش و ما قبلا هم مهمونای دیگه داشتیم که دقیقاً به همین نکته اشاره کردن که مردم هر منطقه، چون ایران ما مثل بعضی از کشورها نیستش که فقط یک قوم هستش و تمام، ما اقوام مختلفی داریم، زبانها، فرهنگ، تمدن و حتی مذهبهای مختلف دارن. یعنی اگه به اینا رسیدگی نشه و به اینا مورد توجه قرار نگیره و صدای مردم و خواستای مردم برآورده نشه، همونطور که شما گفتین این بی‌اعتمادی ادامه خواهد داشت و تا زمانی که بی‌اعتمادی هستش همبستگی و به قول معروف ما دموکراسی وجود نداره. اگه هدفمون رسیدن به دموکراسیه پس باید صدای تمام مردم شنیده بشه. فقط اینجا یه سوالی که ذهن منو مشغول میکنه جناب ارجمند، وقتی شما درباره بی‌اعتمادی به دولت مرکزی صحبت کردین، از اون ور من به فکر این گروه‌های مسلحی هستم که متاسفانه در استان سیستان و بلوچستان تعدادشون زیاد هستش. شما به نظرتون خب ممکنه این خودش یک معضلی باشه که شاید در دوران گذار خودش یک چالش بزرگی باشه که برای به وجود آوردن یک محیط آرام و یک صحبت به قول معروف آرام دو جانبه انجام بگیره. شما به نظرتون چه کارایی میشه انجام داد که جلوی این گروه‌های افراطی و مسلح گرفته بشه؟ بله، و ببینید خب در مورد گروه‌های مسلحی که در بلوچستان حضور دارند یا وجود دارند، خب اولین نکته این هستش که باید به اون توجه داشته باشیم در مورد گروه‌های مسلح اینه که باید در نظر داشته باشیم که این افراد
در واقع خارجی نیستند یا غریبه نیستند که از کشورهای دیگه اومده باشند یا مثلا از یک طیف دیگه باشند. در واقع این افراد فرزندان همین سرزمین هستند، فرزندان بلوچستان هستند، جوانانی که به خاطر در واقع سیاست‌های مرکزگرایانه، تبعیضات سیستماتیک و سرکوب شدیدی که در واقع انجام شده، نبود آزادی‌های مذهبی و دردهایی که در واقع کشیدند به این نتیجه رسیدند و تنها راه در واقع به این نتیجه رسیدن، تنها راهی که مثلا انتخاب کردن یعنی هیچ راهی نداشتن جز برداشتن سلاح برای دفاع از هویت، کرامت و معیشت خودشون. یعنی تنها راهی که انتخاب کردن، یعنی تمام راهها رو رفتن و به این نتیجه رسیدن که بدون سلاح نمیتونیم در واقع در مقابل مطالبات خودمون رو بخوایم و در مورد اونا مثلا به نتیجه برسیم. و این نکته هم نباید پنهان بشه که در واقع گروه‌های مسلح بلوچ برای حق‌خواهی حتی در زمان پهلوی هم وجود داشتند. این نیست که فقط در زمان جمهوری اسلامی در واقع این گروه‌های مسلح به وجود اومدن و قبل اون فعالیتی نداشتن. در دوران جمهوری اسلامی هم از ابتدا بودن، چرا که در واقع سابقه در واقع مرکز، سابقه تهران در واقع نشون میده که در واقع این سرکوب‌ها و کشتاری که انجام شده باعث شده که در واقع این گروه‌های مسلح به وجود بیان. و اگه از سال 1307 در واقع شمسی نگاه بکنیم تا الان، حقوق مردم بلوچ چه در عرصه سیاسی، چه اقتصادی و حتی در عرصه فرهنگی به رسمیت شناخته نشده و امروز هم شاهد در واقع چنین وضعیتی هستیم. اسلحه در واقع انتخاب اول نبوده، بلکه آخرین راه رو در واقع برای مقابله با بی‌عدالتی این افراد در واقع برگزیدند و انتخاب کردند. خب بنابراین تو دوران گذار هم اگر ما بخوایم هم امنیت تامین بشه و هم یک در واقع تعادل انسانی و حقوق بشری داشته باشیم، راه حل در واقع سرکوب نظامی نیستش. و اون چیزی که متاسفانه در فضای مجازی از طرف برخی گروه‌ها و افراد در واقع بارها دیدیم و می‌بینیم که عنوان میکنن که سرکوب نظامی در صورت در واقع عدم اطاعت مردمان بلوچ باید گزینه مثلا سرکوب نظامی رو پیش بگیریم. در واقع این همون سیاستی هستش که در واقع در دو حکومت شاه و شیخ اتفاق افتاده ولی نتیجه‌ای در بر نداشته و راه حل این در واقع فضای گفتگو در واقع باعث بازگرداندن اعتماد و تضمین حقوق اساسی مردمان بلوچ هستش که اگه این ما خروجش مهمی در واقع بازگشت این افراد به زندگی عادی رو ایفا میکنن و تا وقتی هم که یه جوان بلوچ احساس کنه که شهروند در واقع درجه 2 هستش و حقوق انسانی و قانونی اون پایمال میشه، خب در اداره بلوچستان و تصمیمات کلان و ببینه که در اداره و تصمیمات در واقع سیاسی که در بلوچستان گرفته میشه هیچ سهمی نداره و در واقع به عامیانه بگم استعمار زدگی رو احساس کنه، گروه‌های مسلح در واقع برای بخش بزرگی از جامعه بلوچستان همچنان مشروعیت دارند و مشروعیت خواهند داشت. بسیار عالی. جناب ارجمند، صحبتی که شما کردین ما در چند هفته پیش با جناب آقای لباف داشتیم. ایشون هم درباره همین حقوق اقوام صحبت میکرد و به نکته‌ای که اشاره کردن که من دارم میبینم تو صحبت‌های شما به این نکته اشاره میکنید، دقیقاً مردم از روی ناچاری به یک گروه‌های افراطی و یا گروه‌هایی که مثلا به یه نوعی دارن ازشون دفاع میکنن به اون طرف کشیده میشن. ولی زمانی که حکومت مرکزی بیاد و این تامین بکنه این احتیاجات و این دقیقا همونطوری که میگین کسی خودش رو شهروند درجه 2 احساس نکنه، به طبع این افراد از این گروه ها کلا جدا میشن و شما اینطوری دارین میگی که این گروه ها خودشونم تمایل دارن وقتی که ببینن که خب الان به خواسته هاشون رسیدگی میشه و هیچ نیازی نیستش که با زور این خواسته هاشون رو بگیرن، خودشون هم هیچ نیازی نمیبینن که این راه رو ادامه بدن. و این خیلی جالب هستش که شما هر دو مهمان من و مهمانهای پیشین منم به این اشاره کرده بودین. آقای ارجمند، خواسته ها زیاد هستش. متاسفانه جمهوری اسلامی و همونطوریم که شما گفتین حکومت‌های قبلی هم شرایط رو طوری کرده که کارهای زیادی باید انجام بشه.
اصلا همین معیشتی که شما گفتین، کاری که باید انجام بشه که بتونیم منطقه سیستان و بلوچستان رو به یه منطقه تجاری تبدیل بکنیم و کلا آموزش و پرورش، درمان، همه اینا مستلزم هستش که یک دست بهشون به قول معروف زده بشه و درست بشه. ولی به نظر شما مهمترین خواسته مردم سیستان و بلوچستان در وهله اول چی هستش؟ خب ببینید، شما به نکته اشاره کردید. در واقع این سوالی هستش که ما باید بپرسیم از شما که وقتی ما از عدالت و برابری در واقع سخن میگیم باید پرسیده بشه. خب باید بدونیم در طول یک قرن اخیر تنها موضوعی که برای تهران اهمیت نداشته همین بوده، یعنی عدالت و برابری هیچ معنایی در واقع برای مرکز نداشته، برای شهروندان بلوچ. و در واقع باید بدون پرده بگم که بلوچستان در یک قرن اخیر کاملا بر اساس یک سیستم استعماری در واقع و بنیادهای نظامی و امنیتی اداره شده. همان گونه که بریتانیا هندوستان رو در واقع دچار استعمار کرد و ایتالیا لیبی رو و فرانسه الجزایر رو در دوران استعمار اداره میکرد. در مورد مهمترین خواسته های مردم سیستان و بلوچستان در دوران گذار و پس از اونم قبل از جواب باید به واقعیت هایی در واقع هم از وضعیت سیاسی بلوچستان باید گفته بشه که پنهان کردن واقعیت کمکی به حل مشکلات نخواهد کرد. باید واقعیت گفته بشه. حالا شاید کسی یا طیف و یا جریان خاصی خوشش نیاد اما من میخوام بگم هرچند برای مردم ایران هم تلخ باشه و اندیشه استقلال طلبی در بین جوانان بلوچ به سرعت در حال رشد هستش. برخی که تعداد اونها هم کم نیستند خب از خودمختاری کامل در جغرافیای سیاسی ایران هم در واقع صحبت میکنن و اونایی هم که از سیستم موجود اداره بلوچستان برای در واقع دوران گذاری یا پس از جمهوری اسلامی حمایت میکنن خب به شدت هم مورد حمله قرار گرفتن که میتونیم به خب در واقع صحبت هایی که مولانا عبدالحمید که یکی از شخصیت های محترم برای اکثریت مردم بلوچ هستش و به عنوان رهبر مذهبی اهل سنت ایران شناخته، خب در واقع به خاطر سیاست های مبهمی که داشتن نسبت به آینده سیاسی بلوچستان بارها مورد انتقاد شدید قرار گرفته و سرداران علمایی هم که از احترام و نفوذ بالایی برخوردار بودند به خاطر عملکردها و سیاست‌های اشتباهشون دیگه اون جایگاه رو در بین مردم به خصوص نسل جوان بلوچ ندارن، به خاطر اون سیاست‌ها و عملکردهاشون که باید بگیم با بیداری فعلی جامعه بلوچستان ادامه روند در واقع اداره بلوچستان به شکل سابق رو ممکن نمی‌بینم، مگه اینکه تهران تصمیم بگیره در بلوچستان قتل عام را بندازه که در دنیای امروز به یقین میتونیم بگیم که همانند گذشته جوابم نخواهد داد، یعنی جواب نمیده. اما خواسته هایی که از طرف تهران در آینده و اپوزیسیون در حال در زمان فعلی و زمان گذار باید در واقع نکاتی رو در نظر بگیرن. پایان تبعیض ساختاری و برابری واقعی. خب بلوچستان بیش از یک قرن هستش، در واقع بیش از یک قرنه که قربانی سیاست‌های مرکزگرا بوده. در هر دو دوره پهلوی و جمهوری اسلامی نگاه غالبی که به بلوچستان در واقع نگاه شده یک نگاه امنیتی استعماری بوده، نه نگاه ملی. بلوچان نه در دستگاه‌های اداری سهمی داشتند و نه در ارتش و سپاه و نه در سطوح مدیریتی و حتی در فرصت‌های ساده‌ای مثل آموزش عالی یا بازار کار هم در واقع به اونها اجازه داده نمی‌شد و مردم میخوان این ساختار تبعیض آمیز پایان پیدا بکنه و در واقع همون سیستمی که در مرکز در واقع اتفاق میفته و انجام میگیره باید در مناطق دیگه مخصوصا بلوچستان هم انجام بشه و با وعده‌های تبلیغاتی نمیشه در واقع به این مهم دست پیدا بکنیم و باید تضمین قانونی که حقوق برابر رو برای بلوچا همانطور که برای سایر در واقع اتنیکا و ملیت‌ها تضمین میکنن برای ملت بلوچ هم تضمین بکنن. و یکی از اصلی ترین مطالبات هم پایان در واقع مرکزگرایی مطلق تهران هستش که مردم بلوچ میخوان درباره سرزمینشون خودشون تصمیم بگیرن
از اقتصاد و منابع طبیعی گرفته تا آموزش و امنیت. یعنی طوری نباشه که بلوچ دیگه نمیخواد در واقع سرنوشت در تهران و پشت درهای بسته تعیین بشه، بلکه باید به صورت در واقع عملی در سیاست و قوانین دیگه باید به صورت عملی در واقع مشارکت داده بشه. و همونطور هم که میدونیم خب بلوچا اکثرشون اهل سنت هستن، به خصوص پس از جمهوری اسلامی. خب اهل سنت نه آزادی مذهبی داشته، نه مساجدشون امنیت داشته، نه در آموزش و رسانه فرصتی برای دیده شدن و زبان و فرهنگشون برای اونا فراهم شده. خب آزادی کامل در برگزاری مناسک دینی هم یکی از اولویت ها هستش که بارها خب ائمه جمعه مخصوصا مولانا عبدالحمید در واقع در مورد مسجد اهل سنت در تهران بارها در واقع سخنرانی انجام دادن که جمهوری اسلامی تاکنون در واقع به این مهم اجازه نداده. و از همه مهمتر خب به رسمیت شناختن زبان بلوچی در مدارس و دانشگاه و پایان سانسور فرهنگی و اعطای فرصت‌های برابر به نخبگان، هنرمندان و روشنفکران بلوچ باشه که با وجود در واقع موقعیت ژئوپلیتیک مرزهای طولانی سواحل مکران و منابع طبیعی، خب بلوچستان باز هم توسط جمهوری اسلامی و قبل اون در زمان پهلوی در واقع به صورت عمد و به فقر تحمیلی در واقع در فقر تحمیلی نگه داشته شده. و امروزه هم که شاهد سوختبری و کوله‌بری هستیم، در واقع هزاران نفر در سیستان و بلوچستان خب مشغول کارهای کاذب هستند، سوختبری یا کوله‌بری. خب در واقع این شغل به صورت آمدانه به مردم تحمیل شده، یعنی تنها راه ارتزاقشون هستش. و سرمایه‌گذاری واقعی در صنعت، کشاورزی و بندر چابهار. خب ما بارها در مورد حتی در زمان جمهوری اسلامی بارها به این نکته اشاره کردیم و در گزارش‌های خود که در واقع صفحات خودمون کمپین فالین بلوچ منتشر کردیم، بارها در واقع جمهوری اسلامی از سرمایه‌گذاری در بخش‌های در واقع صنعتی و در واقع سواحل مکران خبر داده، اما هیچ مردم بلوچ هیچ سهمی از اون درآمد اون نداشتن. حتی در واقع کارهای پایه‌ای و حتی در استخدامی هایی که انجام میشده حتی اونا رو به کار نمی گرفتن. خب این باعث شده که در واقع چابهار برای در واقع یک سری مافیا در واقع سرمایه گذاری انجام بشه و سود اونو هم در واقع به جیب یک طیف خاص میره. و پایان دادن به سیاست فقیر نگه داشتن برای کنترل کردن خب از سیاست هایی که توسط جمهوری اسلامی و پهلوی به وجود آمده و همچنان ادامه داره که در واقع این نکاتی هستش که نباید دوباره اجازه داد که در واقع مردم بلوچ از مرکز دوباره در واقع به صورت نمادین حذف بشن یا به صورت نمادین در واقع برای اونا یک چیزی در نظر بگیرن، ولی در عمل باز هم همون قضیه سال 57 یا سال 1307 دوباره برای مردم بلوچ تکرار بشه. مردم بلوچستان خسته اند از اینکه هویتشون همواره به عنوان تهدید امنیتی دیده بشه. بلوچستان باید از یک منطقه نظامی به یک سرزمین انسانی تبدیل بشه. اگه بخوایم خب این مطالبات رو در یک جمله خلاصه کنیم، مردم بلوچستان خواهان پایان تبعیض، سرکوب و مرکزگرایی، حق تعیین سرنوشت سیاسی، آزادی مذهبی و فرهنگی، عدالت اقتصادی و امنیت همراه با کرامت انسانی هستند. اینا مطالبات پایه‌ای هستند، یعنی به این صورت نیست که در واقع از مرکز در واقع القا بکنند به ما که ما لطف کردیم به شما و در واقع این امتیازات رو به شما دادیم. اینا مطالبات قانونی و پایه‌ای هستند که باید در واقع در وهله اول باید به اینا اشاره بشه که اگه این مطالبات در دوران گذار به رسمیت شناخته نشه، خب نه تنها بحران بلوچستان حل نمیشه بلکه به بحران ملی و حتی منطقه‌ای هم تبدیل میشه. و امیدواریم فرصت سقوط رژیم جمهوری اسلامی فرصتی برای پایان دادن به ظلم، تبعیض و بی‌عدالتی باشه و تمامی گروه‌های سیاسی ایران با درک این موضوع مسئله بلوچستان رو هم درک کنند. در تاریخ در واقع کشورها و امپراتوری‌ها در تاریخ ثابت شده که در واقع امپراتوری‌ها و کشورها با قتل و غارت ساخته شدن و بعد از مدتی سقوط کردند. اگه قرار این بار ایرانی ساخته بشه،
خب سعی کنیم و اجازه بدیم بر مبنای انسانیت و عدالت و حقوق بشر ساخته بشه تا نیازمند در واقع یک انقلاب دیگه نباشیم و 40 سال دیگه در واقع حالا 30 سال یا 40 سال دوباره صبر کنیم تا یه انقلاب دیگه به وجود بیاد. و متاسفانه در اثر تشکیل حکومت‌ها بر پایه قتل و کشتار در جغرافیای سیاسی ایران بعد مدتی خب شاهد انقلابی دیگه با ریخته شدن خون صدها نفر و هزاران نفر بودیم. خب اگه می‌خوایم این بار انقلابی انجام بدیم باید به صورت عقلانی در واقع جلو بریم و به افراد و گروهایی که حقوق انسانی و اجتماعی در واقع ملیت‌ها رو انکار می‌کنن نه بگیم. خب که این بار آینده روشن رو به در واقع بر عقلانیت و رعایت حقوق تجربه کنیم و این بار انقلابی کنیم که دیگه پس از اون نیاز به انقلاب دیگه برای از بین بردن یک دیکتاتور دیگه نباشه. بسیار عالی آقای ارجمند. بازم دوباره به نکته خیلی مهمی اشاره کردی و میخوام من اینجا یه نکته رو بگم که خب وقتی داریم میگیم که ما داریم به طرف دموکراسی میریم در واقع داریم میگیم تمامیت ارضی ایران، یعنی ایران با تمام اقوامهاش و برای همین این صحبتی که شما میگین یه چیز واقعا پایه‌ای هستش، ولی متاسفانه این رو نباید انکار بکنیم که جمهوری اسلامی تو این سیاست نمیدونم خواسته یا ناخواسته ولی بیشتر شبیه خواسته هستش که تمامی مردم ایران رو زیر فشار و ظلم قرار داده. یک روز مثلا مردم بلوچ هستن، روز دیگه مردم بهایی هستن، روز دیگه مردم آذربایجان هستن. یعنی این فشاری که این جمهوری اسلامی میاره بر مردم ایران میشه گفتش که همه‌گیر هستش. برای همین من میتونم بفهمم که شما الان این احساسو دارین که شاید بیشتر در مثلا به سیستان و بلوچستان این ظلم ها شده، ولی مطمئن هستم که میتونین ظلم های دیگه جمهوری اسلامی رو ببینین که در مناطق دیگه قرار داره و برای جمهوری اسلامی غیر از خودش هیچ کس دیگه اهمیت نداره. و این که شما میگین در جاهای مختلفی که کار هستش مثلا میارن یه چیزی میکنن تو سیستان و بلوچستان ولی آدمهای خودشون میان سر کار و خودشون چیز هستن، این دقیقاً یعنی که اینا فقط به فکر خودشون هستن و فقط تمام سود رو برای خودشون برمیدارن و هیچ یک از مردم ایران، هیچ قومی، هیچ استانی براشون اولویت نداره متاسفانه. آقای ارجمند، در طول صحبتاتون دوست عزیزی یک سوالی کردن که دوست دارم همون سوال همینطوری که کردن براتون بخونم و تا ببینیم سوالهای دیگه ای هم هستش. دوست عزیزی پرسیدن حق تعیین سرنوشت برای ملت بلوچ چه جایگاهی در مبارزات امروز داره و چه ارتباطی با عدالت، برابری و پایان دادن به تبعیض‌های جمهوری اسلامی داره؟ ببینید خب در مورد حق تعیین سرنوشت برای یک ملت که صحبت می‌کنیم، خب حق تعیین سرنوشت بر اساس کنوانسیون‌های بین‌المللی برای همه در واقع ملیت‌ها در یک سرزمین و به رسمیت شناخته شده و باید به اون احترام بذاریم. وقتی که قائل به در واقع حق تعیین سرنوشت و یک رفراندوم آزاد در یک جامعه و یک سرزمین نباشیم، خب دموکراسی هیچ معنایی نداره. باید این در واقع تمام در واقع حق تعیین سرنوشت باشه یا مطالباتی که توسط ملیت‌های مختلف در جغرافیای سیاسی ایران انجام میشه اونا باید به رسمیت شناخته بشن. حالا من بلوچ به عنوان یک شهروند و یک فرد در جامعه بلوچستان فقط یک حق رأی دارم، ولی به اینطوری نیست که من بیام نظریه خودم رو تحمیل بر کل جامعه بکنم و تمام جوامع رو در بر بگیره که هرچی من میگم در واقع همون اتفاق بیفته. که خب این در واقع به این دموکراسی نمیگن که ما بیایم یک چیزی رو تحمیل بکنیم بر کل جامعه. حالا شاید من مثلا افکار خودم رو دارم، نظریات خودم رو دارم، ولی شاید یکی مخالف من باشه. حالا اون نباید نظریه خودش رو به من تحمیل بکنه و همچنین من نباید در واقع این کار رو انجام بدم. و اگه قائل به حق تعیین سرنوشت نباشیم، خب در واقع دموکراسی هم شکل نمیگیره که در واقع برای اون بیایم سنگمون رو به سینه بزنیم که واقعا دموکراسی میخوایم و حق و حقوق تمام ملیت‌ها در واقع ایران به رسمیت شناخته میشه یا قائل به اون هستیم که در واقع تمام مردم به مطالبات خودشون دست پیدا کنند.
خیلی ممنون آقای ارجمند. شما این قبل از در بین صحبتاتون یه صحبتی هم کردین که خیلی مهم هستش که افراد متخصص، یعنی کسایی که واقعا از استان سیستان و بلوچستان خبر دارن، تاریخچش، مردمش، فرهنگش، اونها باید بیان و در تصمیم گیری ها شرکت کنن. برای همین به نظر من مثلا همین الان که صحبت از دوران گذار میشه و اینکه ما یه برنامه‌ای داشته باشیم، باید یه پلنی وجود داشته باشه برای این دوران. خیلی مهمه که صدای کارشناسان مختلف شنیده بشه و یکی از دلایلی که ما شما رو به این برنامه خیلی خوشحال هستیم که اومدین این هستش که دقیقا شما که از دل همین مردم میاین، باید به ماهایی که فقط از اخبار و یا از دور داریم اوضاع رو میبینیم به ما اطلاعات لازم رو بدین. و خب این برنامه فقط یک برنامه روشنفکرانه هستش، یعنی ما داریم آگاهی میدیم، ولی امیدواریم کسایی که در آینده قراره تصمیم گیری کنن واقعا این صحبت ها رو بشنون و چون به قول شما بدون برابری، بدون حق تصمیم گیری ما فقط داریم شعار دموکراسی میدیم، قرار نیستش هیچ دموکراسی اتفاق بیفته. آقای ارجمند عزیز، برنامه‌مون داره به پایان میرسه، برای همین اگه صحبت کلام آخری به قول معروف دارین خیلی خوشحال میشم بشنوم. خب کلام آخر من در واقع همون خواسته ها و مطالباتی هستش که من در صحبت هام ذکر کردم و دوباره به صورت خلاصه در حد یک پاراگراف یا 2 پاراگراف در واقع میخوام اونا رو دوباره یادآوری کنم تا عزیزانی که از الان دارن برنامه رو زنده تماشا میکنن اونا در واقع این صحبت هامو بشنون. خب در مورد مطالبات و خواسته هایی که در دوران گذار به اون اشاره کردیم، وقتی که مطالبات و خواسته های مردم بلوچ از آزادی بیان، حق تعیین سرنوشت و در واقع آموزش به زبان مادری و آزادی های مذهبی در واقع به اینا پرداخته نشه، من در واقع چالش های خیلی زیادی برای دوران گذار میبینم، چون مردم بلوچ واقعا خسته از همه ظلم هایی که در طول در واقع حدود 1 قرن در حکومت پهلوی و جمهوری اسلامی شده مردم خسته اند و دیگه طاقت ندارن که ما بیایم اونا رو در واقع بشینیم و راضی کنیم که در واقع شاید در واقع اتفاقی بیفته که برای تمام مردم ایران مثمر ثمر باشه. ولی تا زمانی که در دوران گذار در واقع به این مطالبات پاسخ داده نشه و تضمینی اتفاق نیفته، مردم بلوچ واقعا نمیتونن ادامه بدن، نمیتونن در واقع جان ایران باشن و در واقع این سخن من نیست، سخنیه که از جامعه بلوچستان، از در واقع از جامعه‌ای که خود شهروندان بلوچ هستن، نسل جدید بلوچ نمیتونن تحمل کنند و خیلی سخت میشه برای این کار. خیلی ممنونم که خیلی صریح صحبت میکنیم و واقعا باید ما این پلتفرما رو داشته باشیم، این به قول معروف صحبت ها رو بتونیم بکنیم که دقیقاً بدونیم که در دل جامعه مردم سیستان و بلوچستان چه میگذره. آقای ارجمند، یک بار دیگه از اینکه مهمون برنامه ما بودین ازتون سپاسگزارم. امیدوارم در برنامه‌های دیگه، چون همونطور که گفتم این فعلا شروع به قول معروف بحث و بررسی ما هستش، 100% ما بیشتر لازم داریم که به این موضوع بپردازیم. امیدوارم دوباره مهمون برنامه ما باشین و اگه شما هم نظری و یا که پیشنهادی دارین خوشحال میشیم که با ما بعداً در میون بذارین. براتون شب خیلی خوبی رو آرزو میکنم جناب ارجمند و به امید دیدار. ممنون، سلامت باشید، خدا نگهدارشون. دوستان عزیزم، از اینکه تا این وقت از برنامه همراه من بودین ازتون خیلی خیلی سپاسگزار هستم و امیدوارم هفته بعد دوباره شما عزیزان رو در قسمت زنده ببینم و براتون شب و روز خیلی خوبی رو آرزو میکنم. تا هفته بعد، خدا نگهدار.